عرض ادب، احوالتون؟ امروز اومدیم یه چند تا ریاکشن بریم. ببخشید من نه استودیویی دارم نه چیزی، ولی خب من همینم دیگه، من تازه شروع کردم، حالا ببینیم که داستان چی میشه کارایی. بعد اومدیم چند تا ریاکشن بریم به آهنگای تتلو، حالا بری اسکیار، بری استایل ها اینا. ببخشید با هم دیگه نگاه روبرا نیست احوالم، شبا بعد روزا درگیر کارم، حالم خوش نی تو منو کشتی، پشت پنجره میشینم و خنده این پشنی، اخما تو هم قصه ها کوهن، انگار مجبورم که ازت دورم، بی تو این شبها چقدر شومن، چقدر رفتاره تأثیر داره رو من، نه میتونم جلوت این بحثه رو بازش کنم، نه میتونم با غم تنهایی سازش کنم. واقعا خیلی قشنگ بود، خیلی دوست داشتم، خودم با این خیلی خاطره دارم. نمیدونم شما خاطره داری یا نه؟ بریم بعدی رو ببینیم. هر چقدر بد بشی باز دارم هوا تو اصلا انگار نیکتای شهرمنم، آدمکا تو ازم دور میشینی و من از دور میپامه کندم، همه کسو کارم برا تو. آهنگش هر چقدر بد باشی بازم دارم هوا، که با این که اصلا خاطراتم زنده شد. واقعا اصلا نمیتونم چیزی بگم، حیف شد. مثل گلوی قبلنا چقدر قشمونی آخه بی‌معرفت تو واسه من پر بودی از رویا، مگه چی شد تو این گجون، چقدر خل بودی قبلنا بودی قبلا مثل گل بودی قبلا. واقعا یکی از خواننده هاییه که من به شرط به هیچ کس دیگه در سطح این پیدا نمی کنم. یعنی فول احساس انتقال میداد. یعنی من نگاه کن این درد گوش کردم، نگاه کن موهای تنم سیر شد. دیدی قلب منو جر داده این دوری، دیدی اشکای قلمبه به این شوری، دیدی دیگه فقط کابوس میمونی، دیدی بی من یه بی ناموس میزونی، دیدی از هرچی ترسیدی سرت اومد، دیدی پخش شده عکسای بدت اونقدر که عادی شدی، حتی واسه بقاله در خونت شدی شهر دلگیر و همش دعوا سر کوچت، دیدی ها. اینم از آخری که واقعا من با این آهنگ زندگی کردم، یعنی دیگه بزرگ شدم با این آهنگ. خیلی دوستتون دارم. اگه دوست داشتین پارت 2 هم درست کنم، با سابسکرایب و کامنت و اینا حمایتم کنید. تازه زدم. خیلی دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین. در پناه خدا.